نام خداوند جان و خیرت. درود گرم جوشان ما را بپذیرید، همزبانان همزمان دور و نزدیک، هواداران کلام ناب فارسی دری تاجیکی. اکنون آمدیم به گفتار 37م شاهنامه بیزوال حکیم ابوالقاسم فردوسی. داستان فرستادن فریدون منوچهر را به جنگ تور و سلم. همانگه خبر با فریدون رسید که لشکر بدین سوی جیحون رسید. بفرمود پس تا منوچهر شاه ز پهلو به هامون گذارد سپاه. یکی داستان زد جهان دیده کی که مردی جوان چون بود نیک پی. بدام آیدش ناستگالیده میش، پلنگ از پسی پشت صیاد پیش. شکیبا و با هوش و رای و خرد، هژبرژیان را بدام آورد. و دیگر کجا مردمی بدکنش، به فرجام روزی بپیچد تنش. و با دفره آنگه شتابیدمی، که تفسیده آهن بتابیدمی. منوچهر گفت ای سرافراز شاه، کی آید به نزدیک تو کینه خواه. مگر بد سگالد بدو روزگار، به جان و تن خود خورد زینهار. من اینک میان را برو میز ره، ببندم که نگشایم از تن گره. به کین جوستن از دشت آوردگاه، برآرم به خورشید گردی سپاه. از آن انجمن کس ندارم به مرد، کجا جوست یاران با من نبرد. بفرمود تا قارنی رزم جوی، ز پهلو به دشت اندر آورد روی. سراپرده شاه بیرون کشید، درفش همایون به هامون کشید. همی رفت لشکر گروه ها گروه، چو دریا بجوشید و هامین و کوه. چنان تیره شد روز روشن ز گرد، تو گفتی که خورشید شد لاجورد. ز لشکر برآمد سراسر خروش، همه کر شدی مردمی تیزگوش. خروشیدنی تازه اسپان به دشت، ز بانگ تبیره همه برگذشت. ز لشکرگه پهلوان بر 2 میل، کشیده دو رویه رده ژنده پیل. از آن 60 بر پشتشان تخت زر، به زر اندرون چند گونه گهر. چو 300 بنه برنهادند بار، چو 300 همان از در کارزار. هم از زیر برگستوان اندرون، نبودشان به جز چشم ز آهن برون. سراپرده شاه بیرون زدند، ز تمیشه لشکر به هامون شدند. سپهدار چو قارن کینه دار، سران جنگی چو 300,000. همان نامدار جوشنوران، برفتند با گرزهای گران. دلیران یکایک چو شیر ژیان، همه بسته بر کین ایرج میان. به پیش اندرون کاویانی درفش، به جنگ اندرون تیغهای بنفش. منوچهر با قارن پیلتن، برون آمد از بیشه نارون. بیامد به پیش سپه برگذشت، بیاراست لشکر بران پهندشت. چپی لشکرش را به گرشسپ داد، ابر میمنه سامیل با قباد. رده برکشیدند یکسر سپاه، منوچهر با سر در قلبگاه. همه تافت چون مه میان گروه، و یا مهر تابان بر افراز کوه. سپهکش چو قارن مبارز چو سام، سپه تیغها برکشید از نیام. طلایه به پیش اندرون چون قباد، کمینور چو گردی تلیمان نژاد. یکی لشکر آراسته چون عروس، به شیران جنگی و آوای کوس. و تور و به سلم آگهی تاختند،
که ایرانیان جنگ را ساختند. ز بیشب به هامون کشیدند صف، ز خون جگر بر لب آورده کف. دو خونی همان با سپاهی گران، برفتند آگنده از کین سران. کشیدند لشکر به دشتی نبرد، الانان و دریا پسی پشت کرد. یکایک طلایه بیامد قباد، چطور آگهی یافت آمد چو باد. بدو گفت نزدی منوچهر شو، بگویش که ای بی پدر شاهی نو. اگر دختر آمد ز ایرج پدید، به تو تاج و تخت نگین چون سزید. با او گفت آره گزارم پیام، بدین سان که گفتی و بردی تو نام. ولیکن چو اندیشه گردد دراز، خرد با دلی تو نشیند براز. بدانی که کار است ز اندازه بیش، بترسی از این خام گفتار خویش. اگر بر من شما داد و دد روز و شب، همه گریدی نیستی بس عجب. که از بیشه نارون تا به چین، سواران جنگیده و مردان کین. درفشیدن تیغهای بنفش، چو بینید با کاونیانی درفش. بدرد دل و مغزتان از نهیب، بلندی ندانید باز از نشیب. قباد آمد آنگه به نزدیک شاه، بگفت آنچه بشنید از آن رزمگاه. منوچهر خندید و گفت آنگهی، که چونین نگوید بجز ابلهی. سپاس از جهاندار و هر دو جهان، شناسنده آشکار و نهان. کی داند که ایرج نیانی من است، فریدون فرخ گواهی من است. کنون گر به جنگ اندر آریم سر، شود آشکارا نژاد و گهر. به فر خداوند خورشید ماه، که چندان نمانم ورا دستگاه. که بر هم زند میژه زیر و زبر، ابی تن به لشکر نمایدش سر. بخواهم از او کین فرخ پدر، کنم پادشاهیش زیر و زبر. بفرمود تا خان بیاراستند، نشستنگهی رود و می خواستند.